درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تو یو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت دهم از فصل 8. ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون پرسش و پاسخ حسابداری خزانه است. این جلسه من براتون یک سری پرسش‌های پرتکرار پیرامون حسابداری خزانه رو آماده کردم. این پرسش‌ها ممکنه سوالات شما هم باشه، سوالایی که تو ذهنتون دارید، و سعی کردم که یه پاسخ کاملی به این پرسش‌ها بهتون بدم. هرچند که ممکنه یه سری سوالات داشته باشید که اصلا جزو این پرسش‌هایی که من حالا تهیه کردم وجود نداشته باشه. میتونید تو قسمت کامنت‌های یوتیوب یا کامنت‌های وبسایت، هر جا که دارین تماشا می‌کنین، یوتیوب بذاره بهتره چون کامنت‌ها شما سریعتر میتونیم ببینیم و سریعتر پاسخ بدیم. بذارید و پاسخش رو از ما دریافت بکنید. سوال اول میگه آیا در همه شرکت‌ها واحد خزانه‌داری وجود داره؟ من تا حالا ندیدم شرکتی واحد خزانه‌داری نداشته باشه. شما یه شرکتی رو تصور بکنید که کلن وجوه دریافتی و پرداختی نداشته باشه، یعنی نه پولی دریافت بکنه نه پولی پرداخت بکنه. اصلا مگه میشه؟ پس بله، تو همه شرکت ها واحد خزانه داری وجود داره. سوال دوم، آیا صرفاً با دانستن رویدادهای مالی مرتبط با خزانه میتوانم در واحد خزانه داری شرکتی استخدام بشم؟ ببینید، خب قدم اول اینه که ما با حسابداری خزانه و رویدادهای مالی خزانه آشنا بشیم، ولی اینکه تو واحد خزانه داری یه شرکتی بخواید استخدام بشید اینا کفایت میکنه یا نه، خیلی بستگی داره که وظایف محول شده به شما تو اون شرکت چیه، انتظاراتی که اون شرکت داره از شما چیه، چه مهارت‌هایی نیاز داره. خب یه ذره رجوع کنید به آگهی‌های استخدامی که وجود داره و اونجا میتونید خب یکم با محیط کاری و نیازهایی که شرکت‌ها معمولاً دارن آشناتر بشید. صرفاً با دونستن چند تا رویداد بعید میدونم کفایت بکنه، ولی خب قطعا شروع کار شما با همین رویدادها شروع میشه و کم کم باید موارد بیشتری رو هم یاد بگیرید تا بتونید تو واحد خزانه داری مشغول به کار بشید. سوال شماره 3، مزایای داشتن واحد خزانه داری چیه؟ ببینید، واحد خزانه داری که تو همه شرکت ها هست، نمیشه گفت نیست، ولی یه شرکتی انقدر سایز بزرگ و گسترده‌ای داره که واحد خزانه داریش دیگه تو خود حسابداری نیست. یعنی یه واحدی داره به اسم حسابداری که میشه مرکز کل رویدادهای مالی و کنترل کلش. یه واحد مجزایی هم داره به اسم خزانه داری که اونجا صرفاً به صورت اختصاصی دارن به خود وجوه دریافتی و پرداختی میپردازن. این که حالا اینجا پرسیده شده مزایایی داشتن واحد خزانه داری چیه، منظورش اینه مزایایی داشتن یه واحد مجزا به اسم خزانه چیه. خب مزایای داشتن یه واحد مجزا به اسم خزانه اینه که ما میتونیم گزارش‌های بهتری از واحد خزانه داری بگیریم، کنترل بیشتری داریم، امنیت بالاتری داریم. همه اینا بستگی داره که توی کدوم نیازهای اون شرکت چیه در واقع و آیا اون شرکت اصلا ظرفیت داشتن یه واحد مجزا رو داره یا نه. بستگی واقعا به سایز شرکت داره. این سوالا رو بچه‌ها من بعضیاشو تو سطح اینترنت جمع‌آوری کردم، یه ذره شاید بعضیاش مبتدیانه به نظر بیاد، ولی خب دیدم خیلی کاربرا پرسیدن، منم جزو سوالا گذاشتمش، گفتم شاید شما هم سوال باشه تو ذهنتون همچین چیزی رو بخواید بپرسید. سوال بعدی، واحد حسابداری خزانه در کدام دسته سازمان‌ها وجود داره؟ باز یه سوال تکراریه که تو همه سازمان‌ها وجود داره، چه خدماتی، چه بازرگانی، چه تولیدی، چه پیمانکاری، چه شرکتی که اصلا عامل منفعه باشه، خیریه باشه، دولتی باشه، خصوصی باشه، فرقی نداره. تو همه شرکت‌ها ما واحد حسابداری خزانه رو داریم. تو همه شرکت‌ها ما دریافت و پرداخت پول داریم به هر نحوی که حالا می‌خواد صورت بگیره. سوال 5، آیا حسابداری بخش خزانه بازار کار مناسبی داره؟ بله، بازار کار بسیار مناسبی داره و ببینید شرکت ها خب مدل های مختلفی دارن. اینطوری نیست که بگیم صرفاً برید بخش خزانه رو یاد بگیرید و تمام، دیگه نیازی نیست چیز جدیدی یاد بگیرید.
معمولا شرکت‌ها وقتی بخوان یک شخصی رو به عنوان حسابدار، حالا چه حسابدار خزانه استخدام کنن، نمیزنن حسابدار بخش خزانه. شاید هم بزنن ولی خیلی به ندرت این اتفاق میفته. معمولا میگن مثلا استخدام حسابدار با این شرایط و به این نرم افزارها مسلط باشه، به این مهارت‌ها مسلط باشه تا بتونید وارد بازار کار بشین. من خیلی به ندرت شاید دیدم که مثلا بگن حسابدار بخش خزانه. انتظار شرکت‌ها اینه که شما مثلا یه بخش بزرگی به اسم حسابداری بازرگانی رو بلد باشید. حسابداری که هم شامل انبار، هم شامل خزانه هست، هم شامل فروشه و به این اسناد مسلط باشید. سوال بعدی، برای یادگیری بیشتر حسابداری خزانه و ارتباط آن با سایر بخش‌های حسابداری، عملیات افتتاحیه، اختتامیه، به چه منابع آموزشی مراجعه کنن؟ خب کتاب‌های آموزشی وجود داره، ویدیوهای آموزشی تو سطح اینترنت هم وجود داره. اگه تو خود حساب تویوب هم بخواین بگردین و آموزش بیشتری پیدا کنید، ما آموزش پیشرفته حسابداری بازرگانی رو داریم و آموزش پیشرفته حسابداری خدماتی که این آموزش‌ها، این ویدیویی که الان داریم می‌بینید میشه حسابداری مقدماتی، این دو تا پکیجی هم که داریم می‌بینید میشه حسابداری پیشرفته‌ای که قراره توی حساب تویوب ضبط بشه. در حال حاضر الان که من دارم این ویدیو رو ضبط می‌کنم، امروز تاریخ 16 دی 1402 ولی ممکنه شما مثلا 2-3 ماه دیگه، 4 ماه دیگه، 5 ماه دیگه این ویدیو رو ببینید. خواستم تاریخ رو ویدیو قید بکنم. امروز 16 دی 1402 ولی شما اگه مثلا 2-3 ماه دیگه همین ویدیو رو دارید میبینین، این پکیج آماده شده، میتونین به سایت حساب تویوب مراجعه کنید. تو قسمت دوره‌های آموزشی، دوره‌های پیشرفته، اگه تمایل داشتید به دوره‌های حساب تویوب علاقه داشتید، میتونید این دوره‌ها رو هم تماشا بکنید. سوال شماره 7، آیا امکان داره یک شخص همزمان هم حسابدار سایر بخش‌ها باشه هم حسابدار خزانه؟ بله قطعاً. شما تو لول شرکت‌های کوچیک و متوسط بخواید فعالیت بکنید، استخدام بشین، خب اونا شاید برای تمام بخشاشون حسابداری مجزایی نداشته باشن و شما همزمان که حسابدار مثلا انبار هستید، حسابدار فروش هستید، حسابدار خزانه هم هستید، رویدادهای خزانه رو هم کنترل میکنید، ثبت میکنید و یه چیز کاملا طبیعی و نرماله. دلیل این که من توی آموزش‌ها اومدم فصلای مجزایی براتون آوردم، حسابداری خزانه، حسابداری انبار، حسابداری فروش، این نبوده که اینا تخصصی جداگونه هن. چون شما حسابداری رو نمیتونید صرفا با دونستن خزانه بسنده بکنید و دیگه ادامه ندید بیشتر یاد بگیرید. دلیلش این بوده که من طبقه بندی کردم تا پله به پله حسابداری رو یاد بگیرید. اینکه الان مثلا فصل 8 رو تموم میکنید و دیگه حسابداری خزانه رو مسلط میشید، خیر. اول اینکه خب این دوره مقدماتیه، خود خزانه باز کلی آموزش داره که نیاز داره شما ببینید. و مورد بعدی اینه که فقط دونستن خزانه هم کفایت نمیکنه، به عنوان حسابدار باید به بقیه بخشا هم کم کم مسلط بشید. حالا خبر خوب اینه که تو همین دوره مقدماتی شما فصل 8 رو که تموم کنید، فصل بعدی مثلا ما حسابداری انبار رو داریم، فصل بعدی حسابداری فروش رو داریم، فصل بعدیش حسابداری هزینه رو داریم و اینا خب خیلی کمک کننده است براتون که به بخشای دیگه هم کم کم شروع کنید مسلط بشید. سوال بعدی، آیا مسئولیت نگهداری دارایی‌های بانک، صندوق، چک به عهده حسابدار خزانه است؟ بله. البته این بستگی به اون شرکت و سیاست‌های داخلی و تصمیمات داخلی اون شرکت داره، ولی به صورت کلی وقتی شما به عنوان حسابدار خزانه دسترسی به تمام این موارد دارید، مسئول نگهداری این موارد هم هستید. اگه مثلا اون شرکت به شما نام کاربری و رمز عبور دسترسی به پنل بانک رو داده و شما میتونید خیلی راحت پول جابجا بکنید، یا کلید و رمز گاف صندوق دارید، دسترسی به چکا دارید، پس دقیقاً یکی از مسئولینی هستید که باید حتما از دارایی‌های شرکت نگهداری بکنید و قطعاً مسئولیت خیلی سنگینی هم هستش. سوال شماره 9، آیا معاملات و اسناد ثبت شده مرتبط با بخش خزانه در فرآیند حسابرسی اهمیت داره؟ بچه‌ها ببینید، حسابرسی رو میخوام اول براتون تعریف بکنم که بعد برسیم مثلا به اینکه آیا خزانه اهمیت داره تو حسابرسی یا نه. بچه‌ها ببینید، شما حسابدار یه شرکتین و حسابدار شرکت میان رویدادهای مالی رو ثبت میکنن. حالا اون شرکته اگه شخص حقوقی باشه،
و پرونده مالیاتی داشته باشه، با بیمه تامین اجتماعی در ارتباط باشه، یا مثلا گردش مالیش از یه حدی بیشتر باشه، مشمول یک سری حسابرسی ها میشه. حالا مثلا همون حسابرسی مالیات رو در نظر بگیریم، ممیز مالیاتی میاد از ما اسناد و مدارک و موارد رو میخواد تا ما رو حسابرسی بکنه. مهمترین بخش داستان و ماجرا که شما حسابرسی میشین، حالا نگیم مهمترینی که تو رتبه اول باشه، ولی واقعا یکی از تاپ ترین بخشایی که حسابرس میاد حسابرسی میکنه بخش حسابداری خزانه است. یعنی چی حسابداری خزانه؟ یعنی اون حسابهای بانک و صندوق و در واقع کارتخوان و اینا خیلی مهمه. چرا مهمه؟ چون ما مثلا توی بانک اونور یه حساب بانکی داریم، یه مرجع بسیار معتبری داریم اسم حساب بانکی و صورت حساب‌های بانکی که خیلی راحت حسابرس میتونه با مقایسه اون مرجع معتبر و دفاتر ما و اسناد ثبت شده بانک ما در دفاترمون، منظور از دفاتر همون نرم افزار میشه، حالا اسمش دفاتره، در دفاتر، البته دفاتر منظور دفتر کل و دفتر روزنامه هم هستا، مقایسه اون با اقلام دفاتر ما میتونه یه مغایرت گیری انجام بده و خیلی راحت به اون اشتباهاتی که ما ممکنه انجام داده باشیم پی ببره و بیاد حالا اون اشتباهاتی که جنبه خیلی بزرگ و تاثیرگذار دارن رو جدا بکنه و حتی یه سری حالا نکاتو بگه یا دفاتر رو رد بکنه. ببینید کلا مغایرت توی مخصوصا حساب صندوق و بانک مغایرت‌های خیلی سنگینیه و حسابرس‌ها خیلی به صورت ذره‌بینی به این قضیه نگاه میکنن. حواستون باشه کلا بخش خزانه از نظر فرآیند حسابرسی مالیات و حسابرسی‌های دیگه خیلی اهمیت داره، یه جورای قلب داستانه. یعنی تو حسابرس‌ها اول میرن سراغ بانکمون، صندوقمون، اول اونا رو مغایرت گیری میکنن. بانک و صندوق اگه اشتباه باشه قطعا اشتباهاتش میره سمت فروش، میره سمت انبار، ولی بانک و صندوق اگه درست باشه باز موارد بعدی هم خود به خود درست میشه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. این پرسش و پاسخ هم تموم شد. سعی کردم یه سری پرسش و پاسخ‌های پرتکرار رو جمع آوری کنم براتون، چه در سطح اینترنت چه سوالاتی که قبلا از خود من هنرجوها پرسیدن. و اگه سوال بیشتری دارید حتما تو بخش کامنت‌های یوتیوب یا وبسایت بنویسید. ممنونتون میشیم اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب حتما سابسکرایب داشته باشید تا از ویدیوهای جدید ما با خبر بشید. در قسمت قبلی ما تجزیه و تحلیل حسابداری خزانه رو داشتیم. در قسمت بعدی قراره که بریم به سراغ تمرینات این فصل. من براتون چند تا تمرین تدارک دیدم در حسابداری خزانه که تو 3 جلسه آینده قراره به این تمرین ها هم بپردازیم و اونا رو تو نرم افزار ثبت بکنیم، نمونه اسنادش هم ببینیم. تمرینات صرفا بابت اینه که شما مثال های بیشتری داشته باشین تا به تسلط بیشتری تو حسابداری خزانه برسید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.